این چند تا موشکه؟ حسام نگاه کن. آرام وای فیروزه یا قمر بنی هاشم نگاه کن. واو وای نگاه کن. واو وای نگاه کنی. دارم میگیرم آرام. رفتم پشت ابرا. رفتم پشت ابرا. اگه خدا. علی نگاه کن. واو یا ابرفز یا امام زمان. یا خدا. یا الله یا امام زمان. بازم دارم میفرستن انگار. علی نگاه کن روشن میشه. نگاه کن. یا صاحب زمان. نگاه کن. الله اکبر. دارم میگیرم